باورتون نشه که من از یک رویای کودکانه رسیدم به انجمن آبرنگ آلمان. اگه شما هم مثل من آرزوتون نقاش شدن هستش، کلی از رمز و رازهای خودم بریستم، به هدفم گفتم. به کانال یوتیوبی من خوش اومدین. مایسا هستم. امروز میخوام براتون یه داستان خیلی خاص بگم. این که اصلا چی شد من عاشق نقاشی شدم، این مسیر رو دنبال کردم. شاید شما هم یه روزی سر دوراهی بودین که چه مسیری رو انتخاب بکنین، علاقتون چیه، یا الان هم توی اون دوراهی هستین که چه چیز رو باید انتخاب بکنین. آیا مثلا هنر رو علاقه داریم یا رشته دیگر رو علاقه داریم؟ باید جرأت این رو داشته باشیم که بتونیم اون چیزی که مورد علاقه‌مونه، به ما حس خوب میده رو انتخاب بکنیم. و این زمانی اتفاق میفته که توی اون ماجرا قرار بگیرین. یعنی اگر چه میدونم عاشق نقاشی هستین، عاشق هنر هستین، چند تا کار از اون رو امتحان کرده باشین، یکم توی محیطش قرار بگیرین و خودتون رو محک بزنین که آیا من به درد این کار میخورم، آیا باهاش حالم خوبه، باهاش حس خوب میگیرم، و بعد مطمئنا میتونین خیلی راحت اون مسیر رو پیدا بکنین. برای من همه چی از یه لحظه خیلی ساده شروع شد که کلی وسایل جدید خریده بودم برای نقاشی، کلی اکریلیک، قلم و پالت خیلی باحال و خوب و اینها، و حدودا 11 ساله بودم که نشستم یه گلدونی کنار خونمون بود و من از اون گلدون شروع کردم نقاشی کشیدن. یه بومی برداشتم و اون گلدونی که توش چند تا شاخه گل بود، چند تا شاخه گل میوه خوش شده بود رو اونو برداشتم، گذاشتم جلوم و طراحی کردم. اول مدلمو کشیدم و بعد شروع کردم رنگ‌گذاری و اینها. و این اتفاق خیلی خوبی که افتاد این بود که وقتی کار تموم شد اون اتفاق خوبه افتاد و من یه حس خیلی عجیب و غریبی پیدا کردم وقتی کارم رو دیدم. وقتی تموم شد دیدم چقدر قشنگ شد، چقدر حس خوب به من داره میده. این برای دختر 11 ساله واقعا یه چیز خیلی خوبی بود که خب علاقه‌اش رو داشتم. البته بگم من خیلی بیشتر از این که علاقه داشته باشم به نقاشی کشیدن، خیلی علاقه به وسایل نقاشی داشتم، به فیگورای نقاشی. کسی که نقاشی میکشه علاقه من بودم، انقدر این وسایلشو خریدم و خب حالا نقاشی هم علاقه من شدم. ولی خب اولین چیز عاشق و جذب وسایل شده بودم، عاشق وسایل شده بودم. خلاصه بعد دیدم که چقدر تابلو جالبی شد برای یه بچه 11 ساله. خب خیلی کار قشنگی شده بود و کلی هم مورد تشویق خانواده‌ام قرار گرفتم، علل خصوص پدرم همیشه توی این راه منو تشویق میکرد، میگفتش که تو حتما این رو دنبال بکن و پیشو میگرفت همیشه. و خب گذشت و این یه جرقه کوچیک بود اینجا به وجود اومد. خب هی دوباره ترغیب شدم که دوباره تابلوهای بیشتری بکشم و بعد اینکه رسیدم به سنی که بعد انتخاب رشته میکردم. انتخاب رشته بعد میکردیم و میرفتم یا هنرستان انتخاب میکردم یا تجربی یا ریاضی یا هر چیز دیگه، که من اونجا پدرم گفتش که خب الان که تو علاقت هنر هستش، نقاشی هستش، بیا برو هنرستان و برو اونجا انتخاب کن این رشته رو. بعد من گفتم که خب حتما که بابام فکر کنه من خنگم که میگه برو هنرستان، چون اون زمان ما که حالا احتمالاً تشخیص میدین چه زمانیه، اون زمان خیلی چیز جالبی نبودش که یه نفر بخواد هنرستان رو انتخاب بکنه، به خاطر اینکه هنرستان کسایی میرفتن اکثرا این دید خیلی بود که درسشون خوب نیست دارن میرن هنرستان، درصد که اینطوری نبود. و خب خیلی برای من خیلی اتفاق خوب بود که پدرم دوست داشت که من برم هنرستان و اصلا جلومو نگرفت. با اینکه خانواده پدریم سنتی بودن، مذهبی تر بودن و اینها، ولی با این حال منو تشویق میکرد. ولی من مقاومت کردم که نرم، چون فکر کردم که پدرم فکر میکنه من خنگم و من باید بهش ثابت کنم که خنگ نیستم. خلاصه این شد که من نرفتم و رفتم رشته تجربی ریاضی و در نهایت دانشگاه هم هیچ علاقه به ریاضی و تجربه نداشتم رشته که انتخاب کردم و زبان خوندم. ولی خب من به موازات داشتم هنرم رو ادامه میدادم. البته خب خدا رو شکر که الان دیگه پدر مادرها اینجوری فکر نمی کنن و خیلی بچه‌ها راحت‌تر میتونن وارد هنرستان بشن و اون رشته که میخوان اصلا کلا تحصیل بکنن. و خب این خیلی اتفاق خیلی خوبیه هستش. البته برای من خوشبختانه اون زمان این اتفاق خوب بود، ولی من قدرشو نداشتم ازش استفاده نکردم. مطمئنا همه ما توی مسیری که انتخاب میکنیم به یه راهنما، به یک کسی که ما رو راهنمایی کنه که چیکار بکنیم چیکار نکنیم و اینکه به ما انگیزه بده توی مسیر احتیاج داریم. و اون زمانی بودش که من احساس نیاز کردم که برم پیش یه استادی، پیش یه معلمی که ازش آموزش بگیرم. و خب میدونید که این مسیر سخت
سختیه، نقاشیت خراب میشه، اون چیزی که میخوای نمیشه، خب بعد یکی تو رو تصحیح کنه. خب همه این اتفاقا بعد یک نفر کنارم بیاد. خلاص من انتخابش کردم استاد عزیزم و اولین استادم و کلی چیز ازش یاد گرفتم، کلی چیز یاد گرفتم. ولی خب مسلما آدم اشباع میشه از یه استاد دوباره استاد عوض کردم و چندین استاد از اساتید خیلی معروف خلاصه بهره مند شدم خدا رو شکر. و اینا هی من اگر که توی این مسیر کلی نقاشی پاره کردم، کلی ناامید شدم، کلی اعصابم خورد شده، کلی یه مدت کوتاه ول کردم نقاشی رو، دوباره گذاشتمش کنار، دوباره شروع کردم. همه اینا طبیعیه، اینو بدونین طبیعیه. اگر برای شما همچین حسی هستش، این نیستش که شما نقاش نمیشه، این نیستش که شما استعداد ندارین. اصلا نقاشی به استعداد ربطی نداره، ولی کمک میکنه به اینکه توی مسیرمون با سرعت بهتری بتونیم به هدفمون برسیم مطمئنا. ولی این نشه که باعث بشه که فکر کنین خب من خیلی هنرجو داشتم که استعداد نداشتم ولی خیلی تلاش میکردم. بعد مستمر تمرین بکنید توی این کار، علاقه شدید، اینا مهمترین چیزها هستن برای رسیدن به هدفتون تو هر رشته‌ای، نه فقط هنر، نه فقط نقاشی، بلکه همه چیز، همه رشته ها، همه کارها. بنابراین اگر که اینطوری هستین این رو بذارین کنار، دوباره تلاش کنین. تلاش. من بعضی شب‌ها بودش که مثلا تا حتی مثلا چون 2 3 اینا بیدار میموندم که کارم به نتیجه برسونم، در نمیومد کارم. چقدر مقوا، چقدر کاغذ انداختم و چقدر بوم انداختم حالا اونور. حالا توی تکنیک‌های مختلف فرق میکنه. توی آبرنگ کلا باید بنزی کارو دور مثلا، ولی خب توی رنگ روغن هی بعد بشین روش کار کنی، هی پاک کنی، هی فلان کنی، هی تصحیحش کنی. همه تکنیک‌ها امکان تصحیح کردن نداره. طراحی باشه بعد پاره کنی بریزی دور مثلا. خلاصه منظورم اینه که همه اینها در واقع اتفاق میفته. فقط شما انگیزتون از دست ندین، علاقتون یادتون نره، اینکه باهاش حالتون خوب میشه یادتون نره. درسته اولش که آدم اعصابش خورد میشه، ممکن ناراحت بشه، ولی در نهایت به نتیجه خوب خواهید رسید. مطمئنا هر کاری که تمرین کنین به نتیجه خوب میرسین. باید ما یه کسی کنارمون باشه، بهمون انگیزه بده، تشویقمون کنه. به تشویق احتیاج داریم همه ما، چرا که نه. اینکه مثلا اصلا یه ذره کارمون هم خوب نیست واقعیت، ولی خب استاد تشخیص میده کارمون خوب داره پیش میره، خب اون تشویقی که میکنه ما حالمون خوب میشه. بنابراین خیلی مهمه که مسیر رو درست بریم و با چه کسی بریم واقعا. حتی من یادمه یه سفارش قبول کرده بودم که این رو قرار بود برسونمش به دست کسی که سفارش داده بود و اون سفارشه چی بود داستانش؟ این که تولد یه نفری بود، اون کسی که سفارش داد میخواست روز تولد به اون هدیه بده. حالا این کار من داشتم میبردم جلوی کار رنگ روغن بود و مال ورمر بود. یکی از کارهای اون رو میخواست من براش کپی بکنم و باورتون نمیشه ما همسرم مریض شد. حالا به اون که نمیتونستم رسیدگی کنم هیچ بماند، چه داستانهایی که بعدش ما داشتیم، چه چالشایی که تو اصلا به من توجه نکردی، اون هیچی ماجراش. و من هم مریض شده بودم ولی مقاومت می‌کردم. دیدین وقتی می‌خوایم مریض بشیم مقاومت می‌کنین، نیفت هنوز میتونی رو پاد وایسی. من همچین حالتی شده بودم و یادمه که شبانه روز مثلا 3-4 روز شبانه روز از صبح تا شب من کار می‌کردم رو اون کار. شبم تا ساعت 2-3 یادم بیدار میمونم. دیگه داشتم قش می‌کردم، این فهمیدم چیکار می‌کنم، دیگه کارو داشتم کردم. دیگه میدونستم گلو درد دارم، یه ذره تب داشتم، ولی کارم رو چون قول داده بودم، چون تولدم بنده خدا بود، اگه تموم میشد تولد هیچ فایده نداشت این تابلو، من نشستم انقدر کار کردم تا رسوندمش و بعد وقتی که تموم شد دیگه افتادم. منظور که سختی هایی داره کار، همه کارها سختی داره. این نیستش که خیلی راحت همه رسیده باشن. بعضی از هنرجویان میان پیش من میان اینجا شروع میکنن، حالا اونایی که سنشون کمتر متوجه این مسئله هستن، میان شروع میکنن میگن وای چقدر بد شد، چرا اینا نقاشیای تو نشد، مثلا اینا که زدی دریا اینا چون خیلی خوبه. فهم میگم قرار نیست من اینا رو بزنم که شما ناامید بشین، قرار من اینا رو بزنم به در دیوار که شما امیدوار باشین، انگیزه بگیرین که قراره به چه چیزی برسین. و خلاصه این که راه طولانی و سختیه، بعد سالها کار کنیم. من تقریبا الان 25 سال هستش که واقعا حرفه‌ای دارم کار میکنم تو این زمینه و واقعا خسته نشدم. واقعا من کلا شخصیتم اینجوری هستش که با سر یه کاری
هستم تا اینکه بتونم به نتیجه برسونمش. حالا خوب یا بد نمیدونم، ولی تو این زمینه که برام خوب بود. دیگه الانم که از وقتی که اومدیم آلمان، اینجا هم گالری زدم. تو ایران خب گالری داشتم و اینجا هم منم یه گالری خیلی کوچولوی حالا با مزه زدم که اینجا هم شاگردام دارن کم کم اضافه میشن بهم و به من حس خوب میده، چون من تقریبا 1 سالی هستش که آلمان زندگی میکنم و خب البته که کلاس‌های آنلاینم هم پابرجا هستش و از این راه اصلا شما میتونید خیلی خوب درآمد داشته باشین. چرا که نه؟ هم میتونید تابلوهاتون رو بفروشین که حالا بعداً تو ویدیوهای بعدی میتونم براتون بگم چطوری میتونید این کار انجام بدین. کلاس‌های حضوری هم هست، کسایی که آلمان زندگی میکنن، شهر برلین زندگی میکنن، میتونن بیان حضوری کلاس‌ها شرکت کنن و اونایی هم که خب از هم دور هستیم تا کشورهای دیگه یا ایران هستن، از طریق آنلاین همین الان با من در ارتباط هستن. کلاس‌های آنلاین همون پکیج هایی که داریم برای آموزش قشنگ میتونیم در اختیارشون قرار بدیم و از این رو قشنگ میتونین کسب درآمد کنین. حالا اگه دوست داشته باشین یه ویدیو هم برای این براتون درست میکنم که وقتی نقاش بشین چطوری میتونین ازش درآمد کسب بکنیم. نقاشی اون آرامشی که به من میده باعث شده که من جذبش بشم. حالا بگو ببینم که شما چی باعث آرامشتون میشه؟ چی جذبتون میکنه؟ حالا هر حرفه‌ای فرق نمیکنه. برام بنویسین تو کامنت ها، حتما میخونمش. برام خیلی جالبه که بدونم. ممنون که تا به اینجای ویدیو همراه هم بودین و اگر که دوست داشتین نقاشی رو دنبال بکنین برام کامنت بذارین. تو دیسکریپشن براتون راههای ارتباطی رو گذاشتم، حتما با من در ارتباط باشین. تا ویدیوی بعدی.